سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو فوتبالی دیگه. خیلی خوش اومدید به کانال دوستان فوتبالی. این در واقع ویدیو میشه قسمت سوم از چالش در واقع پیش بینی فوتبال و ما در واقع توی این مجموعه ویدیوها در واقع بازی‌های حساس لیگ‌های معتبر اروپایی رو پیش بینی می‌کنیم و اگه دوست دارین که توی این چالش‌ها شرکت کنین حتما توی کامنت‌ها پیش بینی خودتون رو بگین و اگه دوست دارین که حالا این پیش بینی‌ها رو ببینین و ازش استفاده کنین حتما این مجموعه ویدیوها رو دنبال کنین. در واقع این ویدیو میشه قسمت سوم از چالش پیش‌بینی‌های فوتبالمون که امروز در واقع 28 اردیبهشت روز یکشنبه هست و حالا من وقت نکردم بازیای روز شنبه رو پیش بینی کنم و بذارم توی داخل کانال. امروز در واقع ساعت الان 2:42 بعد از ظهره و من حالا به خاطر مشغله‌ای که داشتم این ویدیو رو خیلی دیر استارت زدم و یه سری از بازی‌ها در واقع شروع شدن. بازی اورتون و ساوثهمپتون الان شروع شده، دقیقه در واقع 10 هست و اورتون یکی چنان جلوه توی خانه در واقع خودش هم فکر کنم بازی میکنه. بعد بازیایی که امروز هست کلا بازیای در واقع لیگ انگلیس و اسپانیا و لیگ ایتالیا رو داریم و همه بازی ها هم چون هفته های آخر هست همزمان داره برگزار میشه و ما میخوایم در واقع پیش بینی خودمون رو بگیم و اونایی که حالا دوست دارن از این پیش بینی ها استفاده کنن ویدیوهای قبلی منم ببینن و ببینین که درصد خطایی که ما پیش بینی می‌کنیم خیلی ناچیزه، خیلی کمه و در واقع پیش بینی ما 90% درست در میاد و شاید 10% حالا اشتباه در بیاد. انجام میشه در واقع پیش بینیایی که انجام میدیم در واقع با دلیل و منطق میریم سراغ پیش بینیمون، یعنی برای هر بازی که میخوایم پیش بینی انجام بدیم باید دنبال انگیزه بگردیم، انگیزه و در واقع اون چند تا ملاک و معیار رو کنار هم میذاریم و بعد پیش بینی خودمون رو میگیم. اون بازیایی که هیچ انگیزه توشون وجود نداره یا هیچ ملاک معیاری توشون وجود نداره اونا درصد خطاشون خیلی بالاست و به راحتی نمیشه اون بازی‌ها رو پیش بینی کرد. مثلا بازی دیشب کریستال پالاس با منچستر سیتی بازی فینال جام حذفی بود و توی فینال ها هیچ وقت شما نمیتونین مثلا خیلی چیزا رو ملک قرار بدید، مثلا بگی آقا من سیتی خیلی چون قدرتش خیلی زیاده پس برنده میشه و واقعا نمیشه. فینال ها رو نمیشه پیش بینی کرد به همین راحتی، خیلی سخته. و حالا این بازی‌های لیگ رو ما که همشون هم همزمان داره برگزار میشه، یعنی بازی‌های لیگ ها هر کدوم توی یه ساعتی داره برگزار میشه که میخوایم الان پیش بینیامون رو بگیم. بازی اول اتلتیکو مادرید هست با رئال بتیس که توی جدول لیگ اسپانیا اگه بریم نگاه کنیم رئال بتیس 59 امتیازیه و اگه ببره میشه 62 امتیازی و میتونه خودش رو، چون هنوز یه هفته دیگه مونده، یعنی الان هفته 37 رو داریم در واقع هفته 37 رو داریم میگیم و یه بازی دیگه هنوز مونده، اگه ببره میشه 62 و اگه اون بازی آخر هم ببره میشه 65 و از هنوز امید داره برای گرفتن در واقع سهمیه لیگ قهرمانان. توی لیگ اسپانیا در واقع 5 تا تیم سهمیه لیگ قهرمانان رو میگیرن که با رنگ آبی اینجا داره نمایش میده و 2 تا تیم که اینجا هستن سهمیه لیگ اروپا و لیگ کنفرانس رو میگیرن در واقع و بس رئال بتیس هنوز شانس داره که بتونه سهمیه لیگ قهرمانان رو بگیره و امید زیادی داره که بتونه از اتلتیکو مادرید امتیاز بگیره. اتلتیکو مادرید که دیگه زیاد حالا این بازی براش حساسیت زیادی نداره، برای همین ما این بازی اتلتیکو مادرید و رئال بتیس رو میتونیم بیشتر به نفع رئال بتیس در نظر بگیریم که حداقل رئال بتیس این بازی رو نبازه، یعنی برد مساوی رئال بتیس یا حداقل یه گل رو بزنه رئال بتیس به اتلتیکو مادرید و اینکه من پیش بینیم اینه که رئال بتیس یا حالا میبره یا مساوی میشه یا حداقل یه گل رو به اتلتیکو مادرید میزنه، یعنی اینو من پیش بینیم اینه که این به این حالت باشه، یعنی حداقل یه گل بزنه یا برد مساوی یا بردش. با اینکه میگم اتلتیکو خیلی این روزا بازیاشو خوب داره بازی میکنه ولی خب میگم تو این بازی انگیزه زیادی هم نداره دیگه به اون صورت. بازی بارسلونا ویارال هم که خب با توجه به اینکه بارسلونا قهرمانیش قطعی شد دیگه این بازی زیاد حساسیت آنچنانی برای بارسلونا نداره و این بازی هم ولی ویارال اگه بخوایم جدول نگاه کنیم ویارال هنوز خطر رو حس میکنه و ممکن سهمیه رو از دست بده. برای همین ویارال این بازی رو بازم من پیش بینیم برد مساوی ویارال هست، برد مساوی یعنی یا میبره یا مساوی میکنه و اگه بخوایم دیگه خیلی احتیاط کنیم دیگه حالا بالای یک گل ویارال در واقع یک گل رو میزنه، در واقع یک گل رو حتما ویارال تو این بازی میزنه
بریم بازی بعدی. بازی سلتا ویگو رای وایکانو هست. سلتا ویگو و رای وایکانو دقیقاً پشت سر هم هستن. سلتا ویگو رتبه هفتمه با 52 امتیاز و رای وایکانو 48 امتیازیه. رای وایکانو اگه این بازی رو ببره میشه 51 امتیازی و میتونه خودش رو نزدیک کنه به سهمیه لیگ اروپا و خیلی امید داشته باشه که با توجه به اینکه یه بازی دیگه هم هنوز مونده. پس این بازی خیلی سختی میشه، ولی با توجه به اینکه سلتا ویگو داره خوب بازی میکنه و چند تا بازی اخیرش هم برده، پیش بینی من برد سلتا ویگو هست و یا حداقل مساوی. یعنی سلتا ویگو این بازی رو نمیبازه، یا برد مساوی یا برد سلتا ویگو. پیش بینی بعدی والنسیا و اتلتیک بیلبائو که تو جدول رو نگاه کنیم، والنسیا تو میانهای جدوله و اتلتیک بیلبائو با توجه به اینکه الان 67 امتیازیه و دیگه سهمیش قطعی شده، به اون صورت دیگه حالا انگیزه خاصی هم نداره. خب ممکنه رتبهش فقط تو جدول تغییر کنه، برای همین این بازی هم پیش بینیم به احتمال خیلی زیاد مساوی خواهد بود. یعنی والنسیا که هیچ امید انگیزه ای نداره، بیلبائو هم که یه سهمیه لیگ قهرمانانش قطعی شده، برای همین حالا ممکنه رتبهش توی جدول حد یه مقدار تغییر کنه. برای همین این بازی حالا یکم پیش بینی اینجور بازی سخته. یعنی والنسیا و اتلتیک بیلبائو هر دو تیم هیچ انگیزه ای ندارن به اون صورت و تیمایی که هیچ انگیزه ندارن پیش بینیمون ممکن اشتباه در بیاد. والنسیا اتلتیک بیلبائو پیش بینیش خیلی سخته، مساوی میشه به نظرم این بازی. فکر نکنم دو تا تیم بخوان حالا کار خاصی انجام بدن. تتافه، دیپورتیو آلاوز و اسپانیول، این سه تا تیم هنوز موندنشون توی لالیگا قطعی نشده و باید حتما امتیاز بگیرن که بتونن تو هفته پایانی خیالشون رو راحت کنن. بازی بعدی مایورکا با خطافه هست که هر دو تا تیم انگیزه خیلی زیادی دارن. مایورکا برای اینکه بتونه سهمیه بگیره و خطافه برای اینکه سقوط نکنه به دسته پایینتر. یعنی اگه خطافه این بازی رو ببره میشه 42 امتیازی و میتونه در واقع تو هفته پایانی خیالش رو راحت کنه و از اون ورم مایورکا الان 47 امتیازی، اگه ببره میشه 50 امتیازی و میتونه امید داشته باشه برای گرفتن سهمیه. یعنی هر دو تیم انگیزه لازم رو برای بازی کردن و برای بردن رو دارن، ولی با توجه اینکه بازی تو زمین مایورکاست، خب مسلما برد مایورکا خیلی محتمل تره. یعنی مایورکا احتمال داره این بازی رو ببره. اولی از اون برم خطافه هم تیم چغریه و پیش بینی من برای مسابقه برد مساوی مایورکاست. یعنی مایورکا این بازی رو فکر نکنم ببازه، یعنی بازی در بدترین حالتش مساوی تمام بشه. پیش بینی من مساویه برای این بازی، یعنی نه خطافه نه مایورکا فکر نکنم سود این داشته باشن که همدیگه رو در واقع شکست بدن. بازی بعدی بازی رئال سوسییداد با خیرونا هست که رئال سوسییداد اگه این بازی رو ببره میشه 46 و بازی آخرش هم میشه 49. یه نیمچه امیدی داره برای گرفتن سهمیه ولی خیلی کمه و بعید میدونم بتونه سهمیه بگیره. از اون ورم با تیم خیرونا هم که موندنش توی در واقع لالیگا تقریبا میشه گفت قطعی شده و در واقع توی لالیگا میمونه. این بازی هم چون دو تیم به اون صورت انگیزه کافی رو ندارن نمیشه دقیق پیش بینی کرد، ولی خب پیش بینی من برد مساوی رئال سوسییداد. بازی بعدی سویا هست با رئال مادرید که این بازی هم با توجه به اینکه رئال دیگه انگیزه لازمه برای بردن نداره، سویا ببینیم کجا جدول. سویا الان 41 امتیازیه و سویا هم زیاد امیدی نداره برای گرفتن سهمیه. این بازی هم زیاد حالا هر دو تیم میتونن گل بزنن، یعنی هر دو تیم گل میزننش احتمالش خیلی زیاده و زیاد نمیشه اینجور بازی‌ها رو پیش بینی کرد. بازی بعدی وایادولید و دیپورتیو آلاوز که بازی بسیار حساسیه مخصوصا برای دیپورتیو آلاوز. وایادولید ببینیم کجا جدوله. وایادولید دیگه سقوطش قطعی شده، بس این بازی رو آلاوز میبره بنظرم، برد آلاوز. بازی بعدی لاس پالماس با لگانس که لگانس هم این بازی براش خیلی حیاتیه. لاس پالماس کجا جدوله؟ لگانس اگه ببره میشه 37 امتیازی و اگه آلاوز ببازه یا اسپانیول ببازه میتونه امید داشته باشه هفته آخر برای اینکه تو لالیگا بمونه. لاس پالماس هم اگه ببره میشه 35 و 38 که این هم احتمالش خیلی کمه که بتونه در واقع بمونه. لاس پالماس هم احتمالاً سقوط میکنه. این بازی رو من میشه گفت که مساوی و بیشتر به نفع لگانس، یعنی برد مساوی لگانس بیشتر محتمله، برد مساوی لگانس.
بازی بعدی اوساسونا اسپانیول هست. اوساسونا اگه این بازی رو ببره میتونه سهمیه بگیره و از اونورم اسپانیول اگه نباید این بازی رو ببازه، اگه ببازه خطر سقوط به شدت تهدیدش میکنه و این بازی هم به نظر من مساوی میشه و برد مساوی اوساسونا بگیم بهتره، یعنی اوساسونا این بازی رو ممکنه ببره یا بازی مساوی بشه. برد مساوی اوساسونا محتمل تره و من پیش بینیم اینه که اوساسونا یه گل رو میزنه به اسپانیول و این بازی برد مساوی در واقع اوساسونا محتمل تر هست و اگه بخوایم خیلی سیف به قضیه نگاه کنیم برد مساوی اوساسونا. اما بریم سراغ لیگ انگلیس. لیگ انگلیس همه بازی داره همزمان داره برگزار میشه و اولین بازی در واقع بازی اورتون ساوثهمپتون که الان در جریان بازی یکی جلوی اورتون و ساوثهمپتون با توجه به اینکه سقوطش قطعی شده، فکر کنم ساوثهمپتون دیگه سقوطش قطعی شده، هیچ انگیزه‌ای برای بردن نداره و خب اورتون احتمال اینکه این بازی رو ببره خیلی زیاده. حالا این بازی که ما دیگه بازی در جریان کاری باش نداریم، وست هم و ناتینگهام فارست که بازی خیلی حساسیه. ناتینگهام فارست هنوز امید داره برای گرفتن سهمیه لیگ قهرمانان، الان ببره میشه 60 در واقع 65 امتیازی و میتونه در واقع خودش رو نزدیک کنه به استون ویلا و چلسی و در واقع میتونه به هفته آخر که در واقع میرسیم بازی میتونه در هفته آخر امید داشته باشه که بتونه سهمیه لیگ قهرمانان رو بگیره. پس پیش بینی من برای مسابقه وست هم که تو میانه جدول بود اگه اشتباه نکنم، وست هم الان 40 امتیازیه. ایپسویچ، سه تا تیمی که توی لیگ انگلیس قرار سقوط کنن تکلیفشون مشخص شده دیگه، برای همین ایپسویچ و لستر و ساوثهمپتون که دیگه سقوطشون قطعی شده. برای همین من پیش بینی برای این بازی برد در واقع ناتینگهام فارست یا برد مساوی. اگه بخواید دیگه سیف قضیه میکنم برد مساوی ناتینگهام فارست. برنتفورد و فولام یه نگاه هم به این دو تا تیم بندازیم. بازی هم پیش بینیش خیلی سخته. اگه بخوایم حالا یه پیش بینی براش بگیم این که هر دو تیم گل میزنن، یعنی پیش بینی این که هر دو تیم گل رو میزنن، یعنی هم برنتفورد هم فولام گل رو میزنن. لستر و ایپسویچ این بازی هم بین دو تیم سقوط کرده است و این دو تا تیم هم به نظر من هر دو تیم گل رو میزنن، یعنی براشون بازی اهمیتی نداره، بس هر دو تیم گل میزننش منطقی تره. بازی بعدی آرسنال نیوکاسل که این بازی هم حساسیت خیلی بالایی برای نیوکاسل داره و من پیش بینی برد مساوی نیوکاسل. و بریم با سراغ لیگ ایتالیا. تو لیگ ایتالیا که هنوز حساسیت خیلی بالاه، لیگ ایتالیا هنوز اون حساسیت رو داره. چرا؟ چون ناپولی اینتر هنوز تکلیف لیگ قهرمان لیگ ایتالیا مشخص نشده. بریم سراغ اول بازی اینتر و لاتزیو که به نظر من این بازی رو اینتر باید ببره، یعنی ما اینجا میگیم باید، یعنی هیچ آپشن لیگی جلوی اینتر نیستش، باید حتما این بازی رو ببره و انگیزه خیلی بالایی داره و از اون ور هم این بازی خیلی سختیه، یعنی پیش بینیش خیلی سخته. لاتزیو هم برای گرفتن سهمیه داره تلاش میکنه، یعنی شما اگه لیگ ایتالیا رو نگاه کنیم لاتزیو الان 64 و توی لیگ ایتالیا 4 تیم در واقع سهمیه لیگ قهرمانان رو میگیرن و اگه لاتزیو ببره میتونه امید داشته باشه برای گرفتن سهمیه در صورت در واقع امتیاز گرفتن یوونتوس. برای همین بین لاتزیو، یوونتوس و روم و حتی بولونیا، یعنی این 4 تا تیم، یعنی رقابت توی لیگ ایتالیا برای گرفتن سهمیه به شدت بالاه. من پیش بینیم برد اینتر هست که باید اینتر این بازی رو ببره یا 1-0 یا 2-0 تقریبا، یعنی بازی خیلی نزدیکی میشه و پیش بینی من 1-0 اینتر یا 2-0 اینتر مثلا حالا 1-0 اینتر یا 2-0 اینتر. بازی بعدی بازی در واقع ناپولی و در واقع پارما هست که ما پایین جدول هم نگاه بندازیم. پارما الان 32 امتیازیه و امپولی، ونسیا و ونسیا الان 29. خب امپولی 28 اگه ببره میشه 31. با توجه به اینکه هنوز یه هفته از لیگ ایتالیا مونده، پارما هنوز موندنش توی لیگ ایتالیا قطعی نشده، توی در واقع سری آ هنوز پارما هنوز موندنش قطعی نشده و بازی آسونی هم بس برای ناپولی نخواهد بود. ولی خب از اونجایی که من گفتم که برای ناپولی و اینتر هیچ در واقع گزینه‌ای به جز بردن وجود نداره
یعنی هم ناپولی و هم اینتر باید بازیاشون رو ببرن. پیش بینی من اینتر بازیشو میبره، ولی ناپولی چون تو زمین خارج از خانه است و پارما برای اینکه بمونه، یعنی موندنش رو توی سری آ قطعی کنه، باید حتما از این بازی امتیازی میگیره. برد مساوی ناپولیه، یعنی برد ناپولی رو طور قطع نمیتونم پیش بینی کنم و پیش بینی من برد مساوی ناپولیه. ولی اینتر رو من میگم بازی رو میبره. بازی بعدی بازی روم میلان هست که حساس ترین بازیه، بازی خیلی نزدیک میشه. پیش بینی من برای مسابقه مساوی هست. برد مساوی میلان، برد مساوی روم یا مساوی. یعنی اگه بخوام دو تا رو در نظر بگیرم، برد مساوی روم یا مساوی. حالا مساوی یا مساوی میشه یا روم بازی رو میبره. بس برد مساوی روم پیش بینی من برای این بازیه. بازی بعدی بازی در واقع مونزا و امپولیه که این بازی رو با توجه به اینکه برای مونزا دیگه سقوط کرده و امپولی هنوز شانس داره تو سری آ بمونه، امپولی میبره. لچه و تورینو هم پیش بینی من برد مساوی لچه هست و لچه هنوز امید داره تو سری آ بمونه و پیش بینی من برای این مسابقه برد مساوی لچه. بازی بعدی یوونتوس اودینزه، یوونتوس 100% این بازی رو میبره و برای اینکه بخواد توی لیگ قهرمانان سهمیه لیگ قهرمانان بگیره باید این بازی رو حتما ببره. یوونتوس میبره. بازی بعدی هلس ورونا و کومو هست که هلس ورونا هنوز شانس داره توی لیگ بمونه. پیش بینی من برای مسابقه برد مساوی هلس ورونا یا مساوی هست، در صورت بازی احتمال مساوی شدنش خیلی زیاده. برد مساوی هلس ورونا. بازی بعدی فیورنتینا بولونیا، این بازی هم مساوی میشه به نظرم و پیش بینی من برد مساوی بولونیا هست، یعنی یا مساوی میشه یا بولونیا میبره. بازی آخرم بازی کالیاری و ونسیا هست که این بازی هم به نظر من مساوی تمام میشه، یعنی هر دو تیم انگیزه دارن که بتونن در واقع این بازی رو ببرن و برای همین ونسی برای اینکه بمونه توی لیگ سری آ و کالیاری هم برای اینکه موندنش رو تو سری آ قطعی کنه و این بازی هم مساوی تمام میشه. حالا بیشتر کفه ترازو به سمت کالیاریه، یعنی برد مساوی کالیاری. و این از در واقع بازیای در واقع همزمان سری آ لیگ انگلیس و در واقع لیگ اسپانیا بود که ما پیش بینیامون رو گفتیم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین. دیگه شما رو به خدا بزرگ میسپارم. حتما کانال رو سابسکرایب کنین و ویدیوهای ما رو دنبال کنین. بدرود.